نمیام. آقا جون این سگه بگیره گرفته، تو رو خدا میبریم. این سگه که میبینید کلی ما رو اینجا ترسوندش. الان چقدر مهربون خوابیده. این موجودی هم که میبینید داره صحبت میکنه اینجا شترمرغه؟ چیه؟ بوقلمونه. بوقلمونه. اینجا روستای ملاده، بخش شهرمیرزاد، استان سمنان. امروز اومدیم به روستای ملاده تا با همدیگه از کاخهای باستانی اینجا دیدن کنیم و حین اینکه شما دارین از دیدن کاخ لذت میبرید، من براتون زندگی نامه افرادی که اونجا زندگی میکردن رو تعریف کنم. با ما همراه باشید. روستای ملاده تا قبل از سال 1360 جزو استان مازندران بوده، ولی بعد از سال 1360 جزو استان سمنان و شهرستان شهرمیرزاد میشه و همین موضوع باعث شده که مردمش توی همین الان هم شمالی صحبت کنن و مازندرانی حرف بزنن. خب رسیدیم به خود کاخ. اینجا که میبینید کاخ ابراهیم خان هستش. همینطور که دارید میبینید در حال بازسازیه و دارن مرمتش میکنن. یه نگاه بهش بندازید. اینجا که میبینید کاخ اسماعیل خانه. اسماعیل خان یا همون سالار خان پسر ابراهیم خان بوده. این دو تا کاخی که میبینید دقیقاً روبروی هم قرار داره. یعنی من اینجا وایسادم دقیقاً دارم کاخ ابراهیم خان که بهتون نشون دادم رو میبینم و فاصله این دو تا کاخ با هم دیگه کلاً 50 متره. که میبینید امارت ابراهیم خان روی سردرش نوشته شده که سال 1287 ساخته شده، ولی من توی گوگل وقتی تحقیق میکردم نوشته بود که تو سال 1249 ساخته شده. ابراهیم خان سالار افخم اولین حاکم اینجا بوده و ایشون حاکم مناطق دودانگه و چهاردانگه بودن. دودانگه و چهاردانگه این مناطقی که الان هست و خب مناطق اطراف و بیشتر سمت شمال ایران می شده و اینکه الان در حال حاضر روستای ملاده از دودانگه جدا شده و دودانگه یک منطقه دیگه است و روستای ملاده هم خودش یک روستا شده. این کاخ در 22 آبان 1362 به عنوان یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسید. حالا بیایید که با هم توی عمارت رو ببینیم. اینجا یه سری اتاق بوده، پله داشته. این برم باغشون بوده. همینجور که دارید میبینید این عمارت توی 2 طبقه ساخته شده. همه این جایی که میبینید باغ خان بوده. این موجودی هم که میبینید داره صحبت میکنه اینجا شترمرغه؟ چیه؟ بوقلمونه. بوقلمونه. اونام که گلای آفتاب گردونشونه. بچه اینجا که میبینید پشت کاخه و این زیرزمینی که میبینید الان یه زیرزمینه، واقعا هیچ چیز دیگه ای نداره. اینجا زندانشون بوده و اینجا مردم رو زندانی میکردن. زنجیر میبستن. با بزرگم اونجا داره توضیح میده برامون. به پاهاشون زنجیر میبستن و اینجا زندانیشون میکردن. بچه این پله بوده که میرفته طبقه بالا. میبینید چقدر پله بزرگه؟ یعنی الان رفتن بالا از این پله خودش کار خیلی سختیه. بریم بالا ببینیم بالاش چجوریه. این هم طبقه بالای عمارت.
چه ویو قشنگی داشته. فکر کنید اینجا وای میستادن حیاط رو نگاه میکردن. اتاقا با در هی به هم وصل میشن. ببین چقدر در اینجاست. اینجا هم فکر کنم شومینه بوده، یه شومینه اینجا داشته و هی در داره میره تو اتاق بعدی. اینجا یه اتاق دیگه بوده، پله داره دوباره میره پایین. اینجا رو نگاه کن، بیا گچبوریا رو میبینید؟ شیشه رنگی داشته و از اون برم که عمارت پسرشون اسماعیل خان رو میتونستن ببینن. اینجا هم یک اتاق شاهنشین بوده. چقدر زیباست. بچه‌ها داریم میریم کلاه فرنگی. کلاه فرنگی کجا بوده؟ یه چیزی مثل آلاچیق بوده. اونجا میشستن تفریح میکردن، واسه تفریح خانها ساخته شده بود. الان میریم ببینیم چه شکلیه. همونطور که میبینید اینجا کلاه فرنگی بوده و اینجا میشستن و تفریح میکردن، بیرون رو نگاه میکردن. باور کن نمیام. آقا جون این سگه بگیره گرفته، تو رو خدا میبریم. این سگه که میبینید کلی ما رو اینجا ترسوندش. الان چقدر مهربون خوابیده. بریم یواش آقا جون. آقا جون نری ما رو بذاری اینجا. اینجا طویله بوده و توی طویله‌شون اسب و قاطر نگه می‌داشتن. این هم عمارت اسماعیل خانه که تو سال 1310 ساخته شده. اسم اسماعیل هم میتونید ببینید اون پایین فکر کنم. نصفش پاک شده ولی یه ایلش مونده، اسماعیل بوده. حالا بریم با هم دیگه توی عمارت اسماعیل خان رو ببینیم. بفرمایید داخل. بفرمایید. دو تا ببایی هم اینجان. اوه یه عالم ببایی اینجاست. باشه بذار در ببندم من پشت سرمون. بریم وارد عمارت شیم. این حیاطشون بوده. توی این باغ درختاشون رو میکاشتن. این سمت هم اگه دوربین بگیره لواشک درست کردن. الان کسی که تو این خونه زندگی میکنن در حال حاضر لواشک و آلو و اینجور چیزا درست کردن. وقتی که ابراهیم خان فوت میکنن سالار خان یا همون اسماعیل خان کلا 3 سالشون بوده. مادر ایشون میرن فولاد محله پیش ناصرالدین شاه و از ناصرالدین شاه میگن که شما کمک کنید به پسر من که تو همین سن کم بتونه پادشاهی و حکومت خودش رو داشته باشه و ازش نگیرن این پادشاهی رو. ناصرالدین شاه هم حرف ایشون رو قبول میکنه، میره پیش یه آقای به نام محمد خان. محمد خان یک سردار مشهور و نامدار بوده تو اون دوره. ناصرالدین شاه به محمد خان میگه که شما وکیل این پسر شو و حکومت رو از لحاظ نظامی هدایت کن. ولی خب در واقع حاکم همون اسماعیل خان بوده، ولی خب چون سنشون کم بوده محمد خان بهشون کمک میکرده. بعضی ها معتقدن که مادر اسماعیل خان میاد با محمد خان ازدواج میکنه و خب بعدش چه اتفاقی میفته؟ بعد از اون تا 15 سال محمد خان میاد وکیل اسماعیل خان میشه و تا 15 سال حکومت نظامی رو بر عهده داشته، در صورتی که اسم خان روی اسماعیل بوده ولی در واقع همه کار با محمد خان بوده. وقتی که اسماعیل خان 17 سالش میشه با محمد خان درگیر میشه و تصمیم میگیره که بره خودش حکومت رو بگیره. میره مجوز میگیره و چون خب پدرش حاکم بوده خیلی راحت میتونه حکومت رو بگیره و خودش به طور رسمی حاکم و همه کاره میشه. بعد از گذشت چند سال از حکومت ایشون
رضاخان میرپنج ایشون رو دعوت میکنن پیش خودشون، به تهران دعوتشون میکنن و ایشون هم دعوتشون رو میپذیرن و میرن تهران. بعد از اون رضاخان میرپنج ایشون رو با سم مسموم میکنن. بعد اینکه میرن بیمارستان هم ایشون رو با آمپول هوا میکشن. بعد از اون رضاخان شاه ایران میشن. وقتی که رضاخان شاه ایران میشه میاد برای 20 سال این امارت رو تصرف میکنه و سربازانش برای 20 سال توی این امارت زندگی میکنن. همونطور که گفتم بریم داخل امارت اسماعیل خان رو یکم نشون بدیم بهتون. دوباره پله داره، از همون پله ها. همونطور که گفتم اینجا زندگی میکنن الان در حال حاضر و اینا وسایل خودشونه. باز هم همون معماری قشنگ، شیشه های رنگی و گچبری. بکنم پنجره ها رو بستن باز نشه. بزن کنیم. به این شکل هم پنجره باز میشه. چه ویو زیبایی دارن. ولی خب الان خیلی کثیف شده در واقع. بعد از 20 سال سربازای رضا شاه اینجا رو خالی میکنن و خب ملک خونه ابراهیم خان به نام همسر اسماعیل بوده. خب همسر اسماعیل میاد چیکار میکنه؟ میاد اون زمین رو بین بچهای خودش تقسیم میکنه و میره ساری که سند رو به نام خودشون بزنه و 2 دنگو خودش میگیره و 4 دنگ باقی مونده رو بین 2 تا پسرای خودش تقسیم میکنه. 2 تا پسراش هم که پرویز خان و محمد علی خان بودن. بعد هم محمد علی خان تصمیم میگیره که زمین خودش رو چون که میخواسته بره از ایران بفروشه، زمینش رو میاد به چیز میفروشه، به وکیل خودش میفروشه. وکیلش هم میاد زمین رو به مادر محمد علی خان که همون همسر اسماعیل خان بوده میفروشه دوباره و زمین برمیگرده دست خود مادره. بعد که مادر اسماعیل خان فوت میکنن میاد دوباره زمینای خودش رو بین بچهای خودش تقسیم میکنه، این 4 دنگ زمینی که داشته، و اون بچه ها میان دوباره زمین رو به بچهای خودشون میدن. در حال حاضر این امارت که امارت اسماعیل خان هستش در دست نوادگان خودش هستش. خب و الان در حال حاضر یه سری سرایدار اینجا هستن که مراقبت میکنن و خودشون هم اینجا زندگی میکنن و هر چند وقت یه بار خود نوادگان هم میان اینجا سر میزنن. و اون یکی کاخ که بهتون نشون دادم، کاخ ابراهیم خان رو 1 دنگش در دست یکی از نوادگانشه، 3 دنگ دیگر رو 3 نفر خریدن و 2 دنگ باقی مونده هم برای میراث فرهنگیه که داره اینجا رو مرمت و بازسازی میکنه که به یکی از مکانهای گردشگری تبدیل بشه. اینجا روستای ملاده، بخش شمیرزاد، استان سمنان. بسیار منطقه گردشگری، بسیار درختان زیبا، جنگل زیبا، بسیار مردمان مهمان نواز داره و اخیراً چند ساله که داره یک سد احداث میکنن به نام سد فینسک. بسیار بسیار منطقه عالیه. اوپرت هم جز منطقه این روستا حساب میشه. این بود از این ویدیو. امیدوارم که از این سبک ویدیوها خوشتون بیاد. اگه اینجور ویدیوها رو دوست دارید حتما بهم بگید که از این به بعد بیشتر تولیدش کنم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. آقا جون خدافظی کنیم. خدافظ. خدافظ.